اینه که تو این ویدیو 24 ساعت رانندگی کنم. به نظرتون شدنیه؟ خب معلومه که شدنیه، ولی هیچ انسان عاقل و سالمی چنین کاری رو نمیکنه. دلیلش هم اینه که اگه خسته باشی، اگه اتفاقی بیفته، اگه بری تو باقالیا، اگه تصادف ایجاد کنی، دهن آدم سرویس میشه. دهن اون بغلیت هم سرویس. واسه همین هیچ انسان سالم و عاقلی چنین کاری رو نمیکنه. ولی به نظرت من سالمم؟ به نظرت من عاقلم؟ نه. خب تموم شد رفت. پس بریم برای شروع این چالش. الان ساعت 10:27 صبح و مقصد ما از شمالی ترین قسمت نروژ به سمت استکهلم پایتخت سوئده و این مسیر بیش از 1500 کیلومتره و ما اگه الان راه بیفتیم فردا ساعت 10:35 میرسیم به استکهلم پایتخت سوئد. و اگه با این ماشین بنزینی یک کله می‌خواستیم بریم بدون اینکه بنزین هم بزنیم 20 ساعت توی راه بودیم، ولی چون که ماشین من برقیه و ما باید نگه داریم و ماشین رو شارژ کنیم واسه همین 24 ساعت طول میکشه. قانون این چالش اینجوریه که من از ماشین میتونم پیاده شم تا ماشین رو شارژ کنم و حتی میتونم پیاده شم توالت برم و کافه بخرم، ولی حق ندارم بخوابم و استراحت کنم. خدمت دوستانی که الان میگن تو که اتوپایلوت رو راحت روشن میکنی چه میدونم دیگه سخت نمیشه، باید بهتون بگم توی این هوا اتوپایلوت رو نمیشه روشن کرد و اتوپایلوت اصلا کار نمیکنه. بیا تست کنیم. ببینید کار نمیکنه توی این هوا چون که هوا برفیه. راجع به امنیت این چالش اگه بخوام بهتون بگم بچه‌ها، امیر تمام مدت بغل من هست. لطفاً شما چه این چالشایی رو انجام ندید. من اگه این چالش رو انجام میدم چون که من معمولا در هفته بعضی از روزا شده که 15-16 ساعت هم رانندگی میکنم و اینکه ماشین منم خیلی امنیتش بالاست، خیلی سیو، اگه اتفاقی بیفته اگه من خوابم ببره سریع بهم میگه و ماشین خودش نگه میداره. واسه همین این چالشی که داریم انجام میدیم یه جورایی ایمنه و سعی میکنیم که به کسی آسیب نزنه. ساعت از چالش ما گذشته. نیم ساعت هم نه بیشتر. 40 کیلومتر ما نزدیک شدیم به مقصد، ولی هنوز که هنوز خیابونا بهتر نشدن. البته تو این خیابون اتوپایلوت روشن میشه، ولی نگاه کنید ماشین چقدر برده سمت راست. ریسک تصادفش 50%. واسه همین من همون خاموش میکنم بهتره. بچه‌ها من از صبح که بلند شدم یه چای خورده بودم و چای دومم الان تموم کردم. امروز میخوام 6 تا کافی بخورم. 2 تا چای، 6 تا کافی با 3 تا مانستر میخوام بخورم. دیگه نباید خوابم ببره. ماشین ما الان 79% شارژ داره و ایستگاه شارژ بعدی تسلایی که ما باید نگه داریم تقریبا 204 کیلومتر دورتره و با 16% شارژ میرسیم اونجا. یعنی 2 ساعت و 47 دقیقه دیگه ما میرسیم اونجا. تو این تایم اولین پمپ بنزینی که من دیدم نگه میدارم بریم کافه بگیریم. خب آقا بالاخره اینجا یه دونه سوپرمارکت هست به اسم کوپ. البته پمپ بنزین نیست. بریم برای اولین کافیمون. لیتس گو. خدا کنه که کافی داشته باشن. خب آقا هیچ وقت تو این سوپرمارکت نرید خرید کنید چون که کافه ندارن. ما از امروز به بعد این سوپرمارکت رو تحریم میکنیم چون کافی ندارن. فردا زنگ میزنم بچهای آره بچهای اطلاعات بیان بگیرن. آره زنم داخلش بود، روسری سرش نبود، لخ بود. آقا درسته که کافی گیرمون نیومد ولی مخزن شیشه شوی ماشین منم خالی شده، بریم بخورش کنیم. از اونجایی که جاده خیسن و نم نم بارونم میاد هی شیشه ماشین من کثیف میشه. من از این اسپریا خریدم که آب که میخوره به شیشه ماشین اتوماتیک سرازیر میشه میاد پایین. این نقش روغن داره. اینو بزنید به شیشه. به آقا این از وضعیت شیشه جلوی ماشین. الان اگه یک بار اینجوری کنیم این ماده که رو شیشه است پخش میشه و دیگه آب بریزیم خیلی راحت و زود و سریع تمیز میشه. حالش ببر. ما کوپو که تحریم کردیم الان 2 ساعت از چالش ما گذشته و رسیدیم به شهر آلتا. اگه آلتا کافی نداشته باشه من دیگه نروژ نمیام. البته فکر کنم دولت نروژ خوشحال میشه که من دیگه نیام. آقا جلو رو ببینید چه شهر قشنگه. بابا میدونستید جمعیت این شهر چقدره؟ دیشب همون فران گفت یادم رفت. خب من یادم نرفت. میخوای بهت بگم 74000 تا. نروژ کشوریه که واقعا جمعیتشون خیلی کمه نسبت به مساحت کشور و خیلی از جای این کشور خالیه. یعنی فکر کنم آدم اینجا دغدغه خونه و اینجور چیزا رو اصلا نداره. خب ساعت 12:37 است. به به اینم از مسیر ما. و یه خبر بد اینجا هیچ مغازه‌ای نیست که بتونیم کافه بخریم. ساعت الان 1:25 است و ما هنوز یه پمپ بنزین یه جایی پیدا نکردیم بتونیم اینو کافی بگیریم بخوریم. وای بیا کار دیگه انجام بدیم. به جای کافی میتونم مونستر بزنم. آقا مونستر منو ببینید گذاشتمش روی این فلاکس چایی. بریم مونسترمون رو بزنیم یه ذره انرژی بگیریم. آقا به به
ما بالاخره رسیدیم به اولین ایستگاه شارژ تسلایی که باید ماشینمون رو شارژ کنیم و دقیقاً اینجا میدونه پمپ بنزین هست که میتونیم بیایم اینجا کافه هم بخوریم و ایستگاه شارژ تسلا دقیقاً اینجوریه. این ماشین ما رو با یه شارژی که 95% داشت تقریباً 300 کیلومتر آورد. هنوزم که هنوزه 16% داره، ولی خب الان بزنیمش توی شارژ که ماشین ذره پر بشه و بریم برای ادامه مسیر رو. چه بدونم مقصد بعدی. آقا ما آشغالمون هم همه رو تو این پلاستیک جمع کردیم و اینا رو هم بریم بندازیم آشغالی. چه حس خوبی آدمجوری رو برف راه میره. ما عاشق این صدای گریزشم. گریز مثل علی کریزی. آقا جان من اینو ببینید. بعدش رفتم پمپ بنزین دیدم یه گربه داخله. سلام گربه. کربونت برم میام داره میکنه. پشت سرمونم کلی چه میدونم از این ارتشی‌ها هستن اینجا. پشت سرمون دارن ارتشی رد میشن. آقا من تو نروژ خیلی ارتشی دارم میبینم، دارن ماشین و تانک و اینجور چیزا جابجا میکنن، نکنه قرار جنگ بشه. خب آقا ماشین ما 50 دقیقه دیگه پر میشه و ما میتونیم بریم برای ادامه مسیر و تو این تایم ما منتظریم که بریم توالت. یه صف خیلی گنده گذاشتم. این خانمم ارتشی‌ها اینجا وایساده خود بره دستشویی. فکر اینم که بکنم جنگ جهانی داره میشه. اگه خدا بخواد ان شاءالله بتونم برم وارد ارتش نروژ بشم. ای دهنت سرویس. من که میدونم چرا. اصلا داره تیر میزنه. میدونم اولش یه نارنجک میدادم خوابگاه پسرونه. دهنت سرویس. بچه‌ها من به اون خانم گفتم که چجوری باید وارد شم. گفتش با این شروع کنه. پشت سرت هم چند تا ارتشه بهمون میخندن. با این وارد فورتنایت ها نمیتونی بشی. به به آقا اولین کاپوچینو امروز. دو تا همبرگر هم سفارش دادیم، یه غذا هم بخوریم. ساعت هم 2:30. الان چند ساعته پشت فرمون بودم؟ 4 ساعت 5 ساعت. 4 ساعته؟ هولی شیت. 20 ساعت دیگه باید رانندگی کنم. آقا به به اینم از چیز برگری که ما سفارش دادیم، ذره انرژی بگیریم. بچه‌ها کافیمون هم که تمام شد همه رو خوردیم. بریم برای نهار و بعدش کافی دوم و بعدش ادامه مسیر. امیرخان موسوی مسیر بعدی ما اگه گفتی کجاست؟ سوئد؟ منم نمیدونم، بذار نگاه کنید. آقا ما الان وارد فنلاند میشیم و ایستگاه بعدی ما توی فنلاند دقیقاً لب مرزه. تا اونجا 3 ساعت و 38 دقیقه نیاز داریم که معادل با 295 کیلومتر جاده پیچ در پیچ برفی که بیشتر از 60-70 تا نمیتونید رانندگی کنید. خب آقا ما 2 ساعت و 52 دقیقه دیگه برای رانندگی کنیم و بریم و کافی سوممون رو بگیریم. یس. من تا الان 2 تا چایی، 2 تا کافه و یه دونه مونستر خوردم. الان این میشه کافی سوم. به به مامان امیر زحمتکش رو دارید میبینید در حال درست کردن کاپوچینو. بعد اینا دستگاه کافه اتومات نداشتن. کافیمون رو اینجوری گذاشتیم، از این دیگه آشغال که پر از شکره از اینا گذاشتیم. باب جوش. بعد 2 تا شیرینی. به به دوباره ما میتونیم انرژی بگیریم و یک ذره به چربیای بدن ما اضافه بشه. به به آقا اینم از کاپوچینو سوم. البته کافی شکلاتیه، نمیدونم چی داد بهمون ولی طعمش فقط طعم شکلات داره میده. زن خیلی گاو بود نمیفهمید. گفتم کاپوچینو رو بیا. واقعا زن زندگی نبود. معلوم بود که تمام بچه‌هاش و شوهرش هم بنده خدا داشتن از دست این خانم سختی بکشیدن. یعنی به نظر من بچه‌هاش هر روز با اسهال از خواب بلند میشن. چه وضعش آخه؟ کافی کجاش شبیه شکلاتی تو هیچ چیز شکلاتی دادی به ما. بریم همین هم بزنیم به بدن. ما اینم جزء کافه حساب. I wanna push all the limits with you right now. So what's your feelings? The city's screaming we're not coming home tonight. Yo guys, آقا ساعت 6 عصر الان و خودتون این جلو رو ببینید بچه‌ها. 3 تا کامیون جلوی من هست و اینجا من معمولا با سرعت 100 تا میتونم رانندگی کنم ولی بیش از 86 تا نمیتونم. واسه سبقت گرفتنم خیابون خیلی لیزه و خیلی سره و خطرناکه. میبینید آدم تیر درست حسابی هم نداره و این بده. این به این معنیه که امکانش هست که ما ذره دیرتر برسیم. تا الان امیر تو خستت شده؟ اگه واقعیت من تو رو میبینم خسته میشم. چرا؟ یه 5 دقیقه روی مود آرومیه ریلکسه. من میخواد خوابش نبره میگه شروع میکنه رقصیدن و حرف زدن. آقا ببینید من بهتون میگم تانک دارن جابجا میکنن. بیا اون برم پر از کامیونه. بعدی توشه وایکینگا قرار حمله کنن بهشون. یه اکیپ شدن میخوام برن مثل یه کشور رو فتح کنن. میخوام برن دهن پوتین رو سرویس کنن. بابا حالا پوتین یه کاری هم کرد ول کنید دیگه. خداییش بیش از 20 تا تانک دیدیم. بعد بغل خیابون بعضی وقتا مثلا تانک بود استتارش کرده بودن فقط تیربارش معلوم بود. اردوگاه یا اردوگاه. آره یه اردوگاه بود. یه پارکینگ خیلی بزرگ کرده بودن اردوگاه ارتش. بعد 2 تا سرباز هم اونجوری با گان داشتن نگهبانی می‌کردن. من رفتم پایین.
ببین دیدم همه مردم برگشتن. من دنبال اردوگاه خانوما. من میدونی دنبال چیم؟ امیر دنبال اردوگاه خانوما، من دنبال یه تانک. میدونی برای چی؟ آره اینا ویدیو یوتیوب بسازم. یه دونه تانک بریم اینا اجاره کنیم. ولی یه تانک اگه یه روز بگیرم باهاش یه ماشین میترکونم، بعد باهاش رو ماشین رد میشم، میخوام برم استقامت ماشین جهت به نظر من خیلی کارا میشه باشه دیگه. از یه جایی به بعد باید یوتیوب ول کنی، چون واقعا آدم خطرناکه. دهنت سرویس. یه دفعه میگه میخوام حمله کنم به یه شهر، ما تانک چالش بگیریم. world goes by and by the time it does you miss it. آقا توقف بعدی توی پمپ بنزین خفن و بریم برای کافه بعدیمون، چون که کم کم حقیقتش بخواید من داره خوابم میگیره. بریم یه کافه خوشمزه اینجا ما بخریم و چقدر اینجا شلوغه. بکنم راهیان نور اومده اینجا. آقا به اینم از کافی ما. میگن کافی فیلتری خوب نیست ولی خوب. آقا اینم از ماشین من که خدا رو شکر دیگه اصلا شبیه ماشین نیست، شبیه تیکه گله که زیرش یه ماشینه. از بس که اینجا هواش بده و ماشین برای کثیف شده. آقا بریم برای ادامه مسیر. Let's go. Took a chance on a good thing, yeah. Now I got you on my right wing. Making love, now it's casual. آقا اینجوری که معلومه فکر کنم پس فردا برسیم. واقعا شما این جلو رو ببینید، الان تو دوربینم زیاد معلوم نیست ولی اینقدر اینجا مه داره. ببینید با من به زور 2 تا چراغ دارم میبینم. از نه به زور که نه، 2 تا چراغ خوب دیدم، ولی در کل اگه یه چیزی این جلو باشه آدم درست نمیبینه دیگه. و مسیری که باید 100 تا بریم و داریم 70 تا بریم، 60 تا 70 تا. دقیقاً این یعنی اینکه در ساعت 30 کیلومتر داریم آرومتر حرکت میکنیم و این بده. این خیلی بده. امیدوارم که تا صبح برسیم به استکهلم. البته هدف من رسیدن به استکهلم نبود که، هدف من بود که 24 ساعت پشت برم. We're just vibing, relaxing in the sun till we're gazing at the stars and we're counting and counting. 내가 항상 옆에 있을 테니까. آقا ساعت 8 شب، 5 دقیقه دیگه ما میرسیم به ایستگاه شارژ تسلا. اینجا چند تا کافی خوردی؟ من تا الان 4 تا کافی خوردم. الان اگه برسیم کافی 5م میخورم، کافی 6م هم که خوردم 2 تا مونستر دیگه شروع کنم 2 تا مونسترام بخورم. ولی خب الان که من اصلا خسته نیستم، ادرار داره از چشمام میزنه. آقا امیر ما رسیدیم. خوشحالم. به مقصد نرسیدیم، رسیدیم اینجا که ما شارژ کنیم ماشین. یه جوری خوشحاله. به اینجا هیچی نداره. این به این معنیه که ما کافی نام نمیتونیم بخریم، ولی به جاش ماشین رو بزنیم تو شارژ. جان اینجا هیچی نداره واقعا. مهران جان، یعنی واقعا الان من این ادراری که از چشام داره میزنه بیرون رو مجبورم زیر درخت بزنم. بعد نگید مهران بی تربیتی زیر درخت میشاشه. آقا ماشینم ما به اندازه کافی شارژ کردیم. شارژمون 55% و با 14% ما میرسیم به ایستگاه شارژ بعدی که به نظر من کافیه. و بریم برای کشور بعدی، ایستگاه شارژ بعدی و اینکه به مقصد نزدیک بشین. دیگه دهن من سرویس. 1100 کیلومتر دیگه ما تو راهیم. 1100 کیلومتر تو راهیم. 1100 کیلومتر دیگه چیزی نیست. الان ساعت 7 شب، فردا ساعت 11 صبح میرسیم. ولی در شب بعد دیگه مطمئنم مثلا کلام جوری امیر خیابون از دست دادیم. امیر تو 2 تا راه داری، یا اینکه بیدار میمونی نمیذاری من بخوابم، یا اینکه میخوابی ولی تضمین نمیکنم اگه خوابیدی تو کدوم دنیا بلند شی، یا این دنیا یا اون دنیا. یکی از این دنیا تو بلند میشی دیگه. الان اینجا مرز فنلاند و سوئده و ما الان داریم از این مرز رد میشویم. این خطی هم که اینجا میبینید دقیقاً مرزه که ما الان داریم ازش رد میشیم. راحت یه مرز، چقدر راحت. آره دیگه. حالا جنسا تو صندوق عقبه نه؟ نبیدن دیگه. یوتیوبری پولش کافی نیست، ما یه ذره جنس پس جا کنیم. واقعیت نمیخواستیم ما بگیم. آره ولی ما جنس فقط برای یوتیوب نبوده. بله این سفر کاری بوده. با فرض همین الان ما رو بگیرن راحت 7 تا میندازن اون تو. فیلم رو بگیرن اصلا زنگ میزنن اف بی آی بیاد خونه منو تو آلمان بگرده. میگن آقا ما یکی از دلالی بزرگو پیدا کردیم. میاد خونه من میگه کاتانا تیرکمون خرس زنی، بعد بیا درستش کن، بیا قسم بخور بگو برای یوتیوب. بریم 2 ساعت دیگه رانندگی کنیم، 150 کیلومتر دیگه برسیم به ایستگاه شارژ بعدی. الان ساعت 9:30، 2 دقیقه دیگه میرسیم به ایستگاه شارژ بعدی. مهران خسته سا. الان روی 50%. 11 ساعت پشت فرمونم. تا الان 650 کیلومتر اومدیم. هوا خیلی بد بود، آسفالت خیلی بد بود، پر از یخ بود، بعد راهمون هم خیلی پیچ داشت. ولی از الان به بعد این راهمون یه ذره بهتر شده. ولی 950 کیلومتر دیگه بعد رانندگی کنیم. از 13 ساعت دیگه چالش Baby, I promise that 널 지켜줄게. Yeah, I
آقا ما بالاخره رسیدیم. هولی شیت، ساعت 9:30 شبه. از ایستگاه شارژ قبلی تا اینجا من یک سره رانندگی کردم بدون اینکه استراحت کنیم. اصلا انرژی ندارم که من بخوام اینو باز کنم و بزنمش توی شارژ. مثلا دکمه‌ش اینجاست که اینجوری. یا علی خب خبر خوب، اینجا پمپ بنزین هم داره، میتونیم بریم چیز بخوریم. منم خیلی گشنمم. خب پس از ساعت‌ها جستجو در این پمپ بنزین ما تصمیم گرفتیم از این ساندویچ‌ها بگیریم. 2 تا دونه از اینا بگیریم و از فروشنده بعد خواهش کنیم که اینا رو برای ما گرم کنن. به به آقا، اینو من ساندویچ مرغمون طعمش چطوره امیر؟ و اینکه چشمای من قرمز شده. قشنگ معلومه بچا، چشمای منو ببینید. این بعد از تقریبا 11 ساعت رانندگیه که آدم اینجوری میشه. و خودم هم احساس می‌کنم سرم بعضی وقتا داره گیج میره و خیلی بده، خیلی بده. آقا از بس این ساندویچ خوشمزه بود که ما رفتیم دوباره گرفتیم، یعنی یه دونه دیگه گرفتیم برای خودم چون من شکموام، یه دونه برای تورا. الان دلیل این که چرا وزن من یک ذره بالاست و توپل به نظر میرسه و میفهمید. 2 تا کاپوچینو هم گرفتیم برای تورا که خستگی از تنمون در. آقا ماشین ما شارژ شد تا 76% هم رسید. بچا ما از اینجا چالشمون رو شروع کردیم، از جایی که انگشتم هست و الان اینجاییم و یه ذره دیگه مونده تا استکهلم. تقریبا 4 بار دیگه بعد ماشین رو شارژ کنیم. توقف بعدیمون توی 172 کیلومتره، یعنی 1 ساعت و 56 دقیقه. آقا آبرو من بده آبرو بهران یه شیرینی خورد، نصف کاغذ شیرینی هم خورد باشه. من تازه فهمیدم. نه اولش من گفتم این شیرینیش مونده. خب اصلا همین شیرینی رو نخور، مونده سفت پایینه. بعد برای شیرینی نگاش کردم ببینم کپک زیاده، بعد اینم کاغذش خورده. واقعا من حس می‌کنم چالشو خیلی سخت باید تموم کنیم. آقا الان ساعت 11:03 است، یعنی 12 ساعت و 35 دقیقه از چالش من گذشته و همین الان چشام خواب رفت. اصلا قشنگ دارم حس میکنم که تمرکزم توی رانندگی خیلی کم شده. یعنی الان مطمئنم که یه اتفاقی بیفته ریاکشنم نسبت به اون موقعی که مثلا بازه از خواب بلند شده بودم سر حال بودم خیلی پایین‌تره و بعضی وقتی که مثلا یه اتفاقی میفته، مثلا من باید سرعت کم کنم یا هر چیز دیگه‌ای، من تا تابلو رو میبینم 1-2 ثانیه طول میکشه که بعد به اون تابلو ریاکشن نشون بدم و سرعتمو مثلا کم کنم. 37 دقیقه دیگه ما بعد دوباره نگه داریم تا ماشین رو شارژ کنیم و واقعا خوشحال میشم که این نگه داریم آب بذارم به سر سرعتم، یه ذره استراحت کنم و بعدش بریم برای ادامه مسیر. الان تنها چیزی که من میخوام یه دونه تخته بگیرم راحت لم بدم، بعد ساعتم کوک نکنم که فردا صبح بخواد منو بیدار کنه. تو چی میخوای الان؟ من فقط میخوام سالم بدم. خب آقا ما بالاخره رسیدیم به ایستگاه شارژ بعدی. الان از آخرین باری که شما دیدید من ماشین رو داشتم شارژ میکردم تا الان یک سره رانندگی کردیم، یعنی ما یک بارم وای نستادیم. این چه دست اندازی بود، یعنی خواب از کلم فریده بود. آقا من یه چیزی بگم، واقعیت اینجا گفتم هر بری بری با تمام نمیدونم آتش هستم. واقعیت تو 12 ساعت بیشتر نمیتونم، میخوام برم بخوابم. اگه امکانش هست من برم پشت بخوابم تو رو. خب آقا ماشین ما هم شارژ شد و بریم برای ادامه مسیر، بریم برای ایستگاه شارژ بعدی. بچه منم واقعا خیلی خسته‌ام، فکر کنم انرژیم دیگه 30%. واقعا دارم میشم، خیلی چالش سختی. You got me like in a box. شما خودتون ببینید از این به بعد مسیر ما اینجوریه، یعنی یه خیابونیه که پر از مه، آدم جلوشو نمیبینه و سرعتی که اینجا میتونید رانندگی کنید 80 کیلومتره. و یه نکته خیلی جالب هم شما خودتون ببینید، تمام این آپشنایی که اینجا میبینید دوربینای پلیس داره. یعنی اگه من سرعتمو یه ذره برم بالا و حواسم نباشه 1 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا 6 تا 7 تا 8 تا 9 تا 10 تا دوربین پلیس فقط تا ایستگاه شارژ بعدی وجود داره. بچه‌ها منم واقعا نمیدونم چشام خیلی سنگینه ولی تپش قلب گرفتم. فکر کنم واسه اینه که 5 تا کافی خوردم. الان خواستم یه کافی دیگه هم بگیرم ولی فکر نکنم تصمیم خیلی خوب باشه، میترسم اووردوز کنم. بله بالاخره رسیدیم. بعد ماشین رو یه ذره شارژ کنیم. اینم از آقای داور خوابیده، قولاره بود تا صبح با من بیدار بمونه. الان ساعت 4 صبح. واقعا بهش حق میدم، منم خیلی خستم، خیلی دوست دارم بخوابم ولی نمیدونم از یه طرفم خواب از سرم پریده و تپش قلبم هنوز خیلی زیاده. آقا بریم ماشین رو بزنیم توی شارژ. هولی شت، شاید هم هوا سرده، این کابلام یخ زدن لامصب. دقیقاً
دقیقاً 6 ساعت دیگه چالش من تمومه. یعنی من الان 18 ساعته که دارم رانندگی میکنم. آقای داور بیدار شد مثل اینکه سردش بود. جان خوابم نبود. آره یه ساعت من داشتم خورپف میکردم. داشتم مدیتیشن میکردم. آفرین. آره یوگا کار میکردیم. الان چرا نمیخوایم مدیتیشن کنیم نه؟ والا الان میخوام یه چرت ریزی بزنم. آخه تو چالش میذاری ما حالا تو که خوبی تو انسان خال طبیعت بدبخت اون 7 نفرم به پای من سوختن تو جنگل. الان چند درصد انرژی داری از 0 تا 100؟ همین الان بگم بیا برو ارتش نروژ نمیرم حال ندارم واقعا. خب آقا امیر میخواد بخوابه 10 دقیقه دیگه ماشین رو شارژ کنه و بریم برای ایسکو شارژ بعدی. آقا ساعت 6 صبح و 1 ساعت دیگه ما میرسیم به ایسکو شارژ بعدی. امیرم خوابه یعنی تو همین الان داشت خورپف میکرد. هوا داره کم کم روشن میشه. به من فقط احساس میکنم صدام تغییر کرده از بس خستم. واقعا چالش سختیه. به نظر من بدترین چیز اینه که آدم یک خوابش بیاد ولی نتونه بخوابه، 2 دستشویش بیاد ولی نتونه بره دستشویی، 3 گشنش باشه. به نظر من بدترین چالش ها بدترین بلاها همین هست. Baby, baby, you, I need you, and I'm feeling, baby, you, only you, yeah. Baby, you, I miss you, I've been feeling. آقا ساعت 6:30 صبح. الان دقیقاً 20 ساعت از چالش من گذشته. فقط 4 ساعت دیگه باید تحمل کنم. و یه مشکلی که داریم، من الان چند بار یه چرت خیلی کوچیک زدم. چشام بسته شد. واسه 2 ثانیه بعد یهو دوباره بیدار شدم. فقط میتونم بگم که اینقدر خستمه که الان من احساس می‌کنم انرژی در حد 20%. از 20% شام کمتر. و نیم ساعت دیگه ما میرسیم به ایسکو شارژ ماشین تسلا. اونجا تقریبا بعد 25 دقیقه تا نیم ساعت ماشین رو شارژ کنیم. تو این تایم سعی می‌کنم برام یه آب بزنم رو صورتم. یه ذره نرمش کنم تا خواب از سرم بپره. آقا با بالاخره رسیدیم به یکی مونده به آخرین ایسکو شارژ تسلا و بریم ماشینمون رو بزنیم توی شارژ. دقیقاً نیم ساعت ما بعد اینجا منتظر بودیم تا شارژ ماشین پر بشه. تو این تایم بریم یه ذره نرمش کنیم، شاید این خواب از سر ما پرید. آقا ماشین ما به اندازه کافی شارژ شد و بریم برای ادامه مسیر. خب آقا الان ساعت 7:40 است و تقریبا 3 ساعت دیگه چالش من تمومه. یعنی الان 21 ساعته که دارم رانندگی میکنم. قشنگ سرم داره گیج میره، خیلی خستم. آقا به هیچ عنوان چنین کاری رو امتحان نکنید. من امتحان میکنم چون من واقعا تو زندگیم خیلی رانندگی کردم و اکثر مواقع پشت فرمونم و میدونم که بدنم چجوری ریاکت میره به این داستان. ماشین من جوری هست که سیو، یعنی اگه اتفاقی بیفته سریع بهم آلارم میده، منو بیدارم میکنه. ولی شما به هیچ عنوان اینقدر زیاد رانندگی نکنید و همیشه سعی کنید وقتی که این مسیر طولانی رو میخواید برید بینش خیلی استراحت کنید. آقا امیر همچنان خوابه و من اینجا یه دونه پمپ بنزین سر راه دیدم و گفتم که بهترین آپشن برای خرید آخرین کافی مونه. من یه ذره تپش قلب پیدا کردم چون که 5 تا کافی خورده بودم، ولی خب بهتون قول دادم که 6 تا بخورم تو این ویدیو و بریم برای آخرین کافیمون و گلاب بهروتون یه دستشویی ریزم بریم و بعدش بریم برای ادامه مسیر. 2 ساعت دیگه چالش من تموم میشه. به آقا اینم از کافه ما، علاوه یه دونه ساندویچ و یه دونه تلموش. یس آقا من یه دونه تلموش تو این مغازه دیدم که خیلی هم بزرگه، مخصوص موشه بزرگه و برای مجازات چالش‌ها میخوام از این بعد ازش استفاده کنم. البته قبلش بعد از بچه‌ی قرارداد بگیرم چون امکان شکسته شدن انگشت تو این تلموش 90%. آقا ما 9 دقیقه دیگه میرسیم به ایستگاه شارژ بعدی و تا اون موقع ساعتم 10 میشه. یعنی ما به وقتی که برسیم 25 دقیقه بعد شارژ ما تمام میشه. بعد از اینکه این کافی رو خوردم و هوا میذاره روشن شد دیگه زیاد خوابم نمیاد مثل دیشب. حدس میذارم یه چند ساعت دیگه هم میتونم همینجوری رانندگی کنم. کمی بیدار شدی نه؟ من رفتم. تو رفتی بعدم رفتی دیگه برنگشتی. بچا ساعت 10:01 از ما تازه رسیدیم به این ایستگاه شارژ. من باید 25 دقیقه ماشین رو شارژ کنم و تا اون موقع میشه 10:26 دقیقه و بعدش شاید باورتون نشه ولی هدف من این بود که اینجا که چالش تمام بشه من بیام یه چرت بزنم تو ماشین، مثلا 6-7 ساعت بخوابم، بعدش بریم برای ادامه مسیرمون. ولی من الان میتونم رانندگی کنم، خستم نیست. بچا دلیل این که ما 24 ساعت رانندگی کردیم این بود که ما رفتیم از برلین تا قطب شمال. توی قطب شمال یه ویدیوی خیلی بمب و خفن ساختیم برای شما و راه برگشتش از بس طولانی بود که من تصمیم گرفتم 24 ساعت رانندگی کنم، چون اگه نمی‌کردم یه روز بیشتر طول می‌کشید این مسیر و من از اونجایی که سر کارم میرم دیگه مرخصی نداشتم و نمیتونستم این کارو انجام بدم. با صاحبکارم به مشکل برخوردم و خواستم بهتون بگم که اینم از سختیاییه که ولاگ گرفتن داره. امیدوارم که شما دیگه درک کرده باشید و اگر این ویدیو رو لایک نکنید و اون ویدیو رو هم نبینید و لایک نکنید من واقعا دیگه از درون پاره میشم.
چالش ما یه دقیقه دیگه تمام میشه. امیر خان حدس بزن چند کیلومتر از دیروز تا الان اومدیم؟ من اولی معذرت خواهی بالا 1000 تا. که داور نمیخوابه. بالاخره داورم مسئول میشه، داورم انسانه. خیلی چالش سختی بود. حدس بزن چند کیلومتر اومدم؟ والا اون موقع من بیدار بودم تقریبا 600-700 کیلومتر اومده بودی. 1360 کیلومتر. توی 24 ساعت 1360 کیلومتر تو خیابونه که هم برف بود هم لغزنده بود، همین که کلی کامیون جلو بود، راهمون بسته بودن، بعضی جامو بعد 60 تا فرد میرفتیم. ولی اگه اتوبان بود مثل توی آلمان که 110 120 130 هم میتونستیم بریم، فکر کنم خیلی بیشتر از این حرفا میتونستم بیام. میتونستم راحت 2000 کیلومتر رو بیام. ولی تو اون شرایط 1300 تا به نظر من اوکیه و حالا اگه خیلی عجله میکردم شاید 2 ساعت 3 ساعت زودتر میرسیدیم. ولی خب ما این کارو نکردیم. ما خیلی سیو و ریلکسانه اومدیم. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. آقا اینم از ساعت 10 و 26 دقیقه است و 24 ساعت ما هم الان تمام شد. تونستیم که تو این 24 ساعت این قدر رو رانندگی کنیم. بعد این قدرش مونده. بازم میگم اگه خستتون بود لطفا رانندگی نکنید، کارو نکنید و این ویدیو رو حتما لایک کنید، چنل من سابسکرایب کنید و تا ویدیو دیگه بای بای.